کار بزرگ امام بزرگوار ما این بود که این فکر را، این نظریه جمهوری اسلامی رو خلق کرد، اون رو وارد میدان نظریه های سیاسی گوناگون کرد که در اون دوره نظریات مختلف سیاسی شرقی غربی در عرصه مسائل سیاسی و ذهنیت‌های سیاسی با هم در خود امام وارد کرد، این نظریه رو وارد اینها کرد، بعد به او تحقق بخشید، عینیت بخشید. صرف ایجاد یک نظریه نبود، بلکه اون رو تحقق داد، نظام جمهوری اسلامی رو به وجود آورد. این کار بزرگ امام اینه. خب امام رضوان الله تعالی علیه انسان بزرگی بود از جهات مختلف، از جمله از لحاظ دانش و معرفت دینی. پشتوانه ایجاد این نظریه و تحقق این نظریه معرفت عمیق او به اسلام رو میشناخت و میدانست که حاکمیت اسلامی مربوط به پیام اصلی اسلامه، این از سویی، و اعتقاد عمیق او به مردم. امام بزرگوار به مردم خیلی اعتقاد داشت، به توانایی‌های مردم، به عزم مردم، به وفاداری مردم. و خاطره ها داریم ما، یعنی سال 41، یعنی همون اول شروع نهضت، امام در درس یک روز بحث رو کشوندن به مسائل سیاسی و همون مسئله جاری، اشاره کردن به بیابان قم، گفتن اگر ما دعوت کنیم مردم این بیابان رو پر خواهند کرد. سال 41 که هیچ کس تصور نمی‌کرد که بتوان مردم رو در یک چنین حرکتی همراه کرد و وارد کرد. هر دو بخش این نظریه، یعنی نظریه جمهوری اسلامی، هم بخش اسلامیش هم بخش جمهوریش رو امام مربوط به اسلام میدانست، از اسلام گرفته بود و تسلط او بر مبانی اسلامی و معرفت عمیق او و جامعیت او در فهم مسائل اسلامی این نظریه رو در ذهن این بزرگوار به وجود آورد.